پدیده‌های اجتماعی خیلی سیالن، بررسیشون هم بسیار سخت. خب ولی دارم مشاهده شخصی اون میگم، اصلا هیچ سند و مدرک و چیزی براش ندارم. مثلا خیلی دارم حرف چیزی میزنم و دور از واقعیتی شاید دارم میزنم شاید. خب ولی مثلا آتئیست بسیجی که دیگه آزار چماق هم بزنه دیگه مثلا، خب یا آتئیست بسیجی که اصلا باور درست کرده برای خودش، باورهای عجیب و غریبی. خب این رونده که اونوری میره، خب به نظرم اگه رونده باشه، من نمیدونم، من دارم میگم حسمو دارم میگم، تجربه شخصی، خیلی خطرناک اونوری بره به نظرم خیلی مثبت، خیلی خطرناک، نه تنها مثبت نیست، خطرناک هم هست، به خاطر اینکه اتفاقا یه دلزدگی هم ایجاد میکنه. میگن اینا یه، خیلی من ساده صحبت کنم، میگن اینا یه جور دیوونه بودن، اونا یه جور دیگه دیوونه. اتفاقا اگر که با یه عقلانیتی باشه، آفرین آفرین، تو میگی یه طیف اونوریا، واقعا من هم چه سی دارم، اونوریا یه طیف خیلی احمقن، رومی میبینی اینوریا یه طیف هم واقعا انگاری خیلی احمقن. البته بگم این راجع به هر پدیده ای همینطوریه، تو سر طیف به نظر احمق وقتی آره حالت اکستریم پیدا میکنه حتما همین اتفاق میفته، اگر که همراه با عقلانیت نباشه، اگر که درک درستی نباشه حتما این اتفاق میفته. گمان من اینه، میگم حتما یعنی گمانم اینه دیگه، چون داریم میبینیم حداقل تو همین فضای کلاب هاوس آتئیستای چماق به دستی داریم میبینیم که اصلا یه حرفای میزن اصلا عجیب غریب، برای خودش یارو مکتب رو انداخته، یه آتئیست یعنی این، آقا از کجا اینو آوردی، چجوری مکتب و اخلاقیات و این چیزا رو واسه خودت چیدی، یه حرفای میزن عجیب غریب دیگه. باشم که اعتراض میشه میگن که ها شما هنوز اسلام زد چیزی چی یه اصطلاحی هم جدیدن میگن شنیدم اسلام پناهی، اسلام پناهی هنوز یعنی چی آخه؟ آره من این گمان من اینه، اگه آره اینه حالا این نکته من بگم، اگه پوینتی داری بگو. آره آره خیلی مثلا سادش کنم این صحبتی که تو میکنی و این صحبتی که تا الان شده، یعنی دقیقا این موضوع اینه که آقا این خشمی که ایجاد کرده جمهوری اسلامی، داریم تاثیر جمهوری اسلامی رو بر دین جدایی چیز میکنیم، داریم هزینه فایده میکنیم که چه میزانش میتونه مثبت باشه تو چه راستای باشه روندی و چه میزانش میتونه منفی باشه، فارغ از این که آقا این جامعه به سمت تغییر حکومت برود یا نرود. خب اگر به سمت تغییر حکومت برود که قدرت از دست جمهوری اسلامی خارج بشود، داریم میگیم آقا نقاط منفی و نقاط منفی که هست این دین جدایی با این میزان خشم که به سمت جور انسان ستیزی هم میره، نشون میگم نه فقط اسلام ستیزی، سمت مسلمان ستیزی هم میرود، میتواند این خطرات رو این مخاطرات رو داشته باشه. کمان که حالا مثلا بحث تاریخ هم شد، ببین با توجه به این که مثلا حالا این شیفت کردن از یک مکتبی از یک حکومت دیگری توی مثلا هم رنسانسی که مثال میزنن قدیم اینقدر خطر داشته است، در مثلا 500 سال پیش اینقدر خطر داشته است، مثلا قانون لغو بردهداری در آمریکا اینقدر مخاطره آمیز بوده که باعث این جنگ شده است، ولی امروزه باید خطرش کمتر باشد، امروز با بشری که امروز هست و با اون تجربیاتی که بشر امروز داره طبیعتا باید خطر کمتری داشته باشه دیگه. و حالا داریم بررسی میکنیم که آقا این میزان خطراتی که این تفکر اتیزم داره، که حالا این مدل از اتیزم و آتئیست هایی که دارن میتونه چقدر به حالا مثلا تو بحث سیاسی به براندازی و به تغییر حکومت کمک کنه و چقدر میتونه به جامعه تو شرایط کنونی کمک کنه، و داریم این مسائل رو اینده بررسی میکنیم. میخوام بگم شمشیر دو لبه رو داری بررسی میکنی دیگه، هزینه فایده میکنیم تا چه حد یقفش کجاست، تا کجا شما میتونی استفاده آره دیگه هوشیاری دادن به نظرم مثبت دیگه، در واقع داریم با یه شمشیر دو لبه بازی میکنیم که هشداراش حداقل باید بدیم. یعنی اگه کسی همچین روندهایی میبینه، درسته نمیتونه اندازه گیری بکنه، من که نمیتونم اندازه گیری بکنم، ولی هشدارشو که میتونم بدم که آقا اگه بریم اینوری خطریه ها، اگه بریم اینوری خونریزی بیشتریه، کما اینکه به نظر میاد حالا خونریزی اجتناب ناپذیره، ولی به نظر میاد که آقا اگه هرچی هشدار بیشتر بدی شاید بیشتر بتونی، ممکنه هشدارت هم یه توهم باشه، ولی به نظر من اگر هشدار حتی اگه توهم هم باشه دادنش بد نیستش. من اینجوری فکر می‌کنم. من چیزی بگم. کامنت ها. بگم فقط من یه کامنتی که بچه‌ها رو بخونم، میگه چرا فکر
میگه چرا فکر نمی کنی اونا هم از طرف جمهوری اسلامی اومدن برای تخریب خدا ناباوران؟ شاید هم اومدن، شاید هم از طرف آدم فضایی هم اومدن، من نمیدونم، من دارم فقط روند رو میبینم، من که نمیدونم از طرف کی اومده. میگه اینا دیگه میشه توری توتهی که من نمیتونم برش جواب بدم، بعد ممکنه از طرف جمهوری اسلامی. شما چرا فکر نمی کنی اینا از طرف اسرائیل اومده باشن برای از بین بردن تمامیت ارضی ایران؟ چرا این فکر نمی‌کنی؟ احتمال دیگه، احتمال هم هزار تا احتمال دیگه میتونی بدی. چرا فکرای دیگه نمی‌کنی؟ خب اینجا بگو مرتضی فقط کوتاه بگو. ببین یه لحظه بذار مرتضی دو سه دفعه مایک زد. بذار مرتضی اول بگی یه لحظه. بگو مرتضی. ممنونم. ببخشید من یک چیز دقیقه فقط بگم. ببین جامعه ما 20 60 20 20% خیلی مذهبی ان، 20% مثل خودمون خوب روشن فکرن و 60% این وسط هم. این که میگیم مثل خودمون روشن فکرن، آقا داداش من از اون 20% بکش بیرون وایست باش، اون 20% روشن فکر باش من شخصا بنده رو بکش بیرون. ولی درصد دارم بگو از کجا آوردی من نمیش باش. این یه مطالعه از من توی دو سال این مطالعه تقریبا کردم، از حداقل اندازه گیری جامعه آماری در واقع حدودی به این نتیجه رسیدم، چون توی جامعه کار میکنیم مشخصه. حالا از کجا رسیدم خیلی بازه، نمیخوام زیاد بازش کنم، فقط یه چیزی بگم. ببین هم اون 60% که این وسطن، از اون 20% که خیلی در واقع خیلی مذهبی و تون راستن خطرناکترن. خب یه طرف نماز نمیخونه، روزه نمیگیره، هیچ کار خاصی نمیکنه، خب اما اسلام باور داره، میره میشینه پای منبر، میره نذر میکنه، میره نمیدونم یه سری از اون قوانین عجیب غریب اسلام پیگیری میکنه و بعد میگه اسلام اینا اون اسلامی نیست. هم قضیه اسلام خوبه داره، نمیخوام وارد بشم. اینی که من فکر میکنم اون دوستمون گفت 15 سال، من به نظر من این نسل و نسل بعدی هم نمیشه، خب من الان خودم 40 سالمه، ولی برای نسل بعدیمون حداقل 50 سال لازمه، خب به شرط اینکه این آگاهی رو بدن. جمهوری اسلامی یه مسکنه فقط برای اینکه مردم یه خورده از این زده بشن، این مسکنه زود اثرش از بین میره. من عرضم اینه، حتی اگه جامعه بدتر هم بشه باز من فکر میکنم که اینجوری میشه، ولی اگر تو با همین شرایطی که در واقع مسکن داره عمل میکنه بتونیم یه سری پروتئین و اینها هم تزریق بکنیم خیلی خوب میشه. من عرضم تمام. مرسی مرسی. من علی یه مطالعه کردم توی 30 سال گذشته مرتضی جان، این عدد 30 40 50 70 60 در واقع. حالا اگه خواستی مطالعه‌مو بگم. رامین جان بگو. درود دوستان، درود آمیگی. سو من میخواستم نظرم رو بگم، ولی خب میخواستم بعد وقت شما در مورد نظر من نظر بدید. از نظر من جمهوری اسلامی فقط تأثیر داشته، نه که نداشته باشه، ولی تأثیر بیشتر و اصلی رو اون در واقع کسانی بودن که نقد دین کردن در این چند سال و روشنگری کردن، مثل اصل عصر روشنگری در اروپا. چون اگر مثلا ما فرض بگیریم، حالا این نظر منه، که جمهوری اسلامی حداقل حکومتش به اندازه ترکیه بود، من فکر نمی کردم که دین زدایی مردم تو ایران به این سرعت می بود. و اگر مثلا یه حکومت یا جمهوری بهتر از این بود که فقط به اسم مسلمون بود، ولی خب مثلا خیلی از آزادی ها و دموکراتی ها رو می داد، مردم به این سرعت فکر نمی کردم که از دین زده می شدن. اما یعنی یه تناقضی داره به حرف اولت که گفتی تأثیر جمهوری اسلامی کمتر از تأثیر منتقدینه. بله کمتره، ولی خب من میگم اگر که بله، البته من قبول دارم و همین الان قبول میکنم که تناقض داشت، ولی خب اگرم که این روشن فکران نمی اومدن که نقد دین بکنن، الان فکر میکنم که تأثیر خیلی از به این سرعت، یعنی دین زده، یعنی مردم از دین زده نمی شدن تو ایران. حالا این سرعت رو داریم بیشتر این سرعت رو داریم میگی بیشتر این سرعته به خاطر منتقدین اسلامه. بله این سهم بیشتری میدیم منتقدین اسلام. بله و این عملکرد جمهوری اسلامی یک کمک بیشتری کرده بوده. منم میتونم نظرم رو بگم.
بگو آره شما قبل از رامین بودی ولی نمیدونم چرا رفتی برگشتی، حالا بگو. آره ببین، من فکر میکنم کلن چون با این انقلاب دنیای مجازی و اینترنت و این داستانه که اتفاق افتاد، به هر صورت جامعه به اون سمت داره میره. شما تا اگه کشور دیگر نگاه کنید، حتی کشورهایی که آزادی های اجتماعی رو دارن مثل ترکیه، نسبت به مثلا سالهای قبل خیلی مثلا جامعهشون، هرچند در اونجا هنوز واقعا خیلی متعصب هستن، ولی باز جامعهشون داره به اون سمت میره، حالا نه به سرعتی که در ایران هست، ولی به هر صورت این اتفاق داره میفته. ولی کاری که در ایران اتفاق افتاده اینه که ببینید، من فکر میکنم اینجوریه، جمهوری اسلامی زمینه رو فراهم کرده. مردم شاید بیشتر به خاطر لج بودن با جمهوری اسلامیه که دارن دین رو کنار میذارن، یا حداقل شریعت اسلامی رو کنار میذارن. یه تفاوتی که هست بین اسلام گریزی و آتئیست بودن، یعنی شما ممکنه طرف به خاطر لج جمهوری اسلامی هم که شده اصلا دیگه بخواد چه میدونم 4 تا فحش هم بده و اصلا هیچ رو قبول نداشته باشه. ولی آیا این واقعا اینجوری میمونه؟ یعنی شما فرض کنین اگه همین جمهوری اسلامی بیاد اصلاحات رفرم ایجاد کنه، آیا مردم باز به همین شکل میمونن؟ به نظر من جامعه الان یک حالتی از مثلا زمینه‌ای که براش فراهم شده هست، ولی اینکه آیا همیشه اینجوری بمونه، این سوالی که در آینده فکر میکنم بهش جوابشو برسیم. تنها کاری که میشه کرد، ما باید بگیم که اوکی، حالا که جمهوری اسلامی شرایط رو فراهم کرده، ما باید بیایم مردم رو به این آگاهی برسونیم که مثلا اینجا استدلال بیاریم، اینجا اینجوری، فقط صرف این که جمهوری اسلامی چون اسلامه پس شما اسلام گریز بشید دیگه دین نداشته باشید، این خیلی منطقی نیست. چرا؟ چون اگه پس فردا رفرم ایجاد کنه، طرف هم میگه که اوکی حالا که اینجوری اسلام هم خیلی بد نیست. میدونی منظورم چه؟ یعنی جامعه، جمهوری اسلامی جامعه رو به اینجای رسونده که حالا ما باید بیایم روشنگری کنیم. ولی اگه ما فقط صرف این که بگیم که ببینید جمهوری اسلامی داره چیکار میکنه، پس اسلام به خاطر همین بده، نرید دنبال اسلام، این فکر میکنم کار اشتباهیه، چون میتونه در آینده یک حکومت اسلامی باشه و چه میدونم ملیگرا هم باشه، همونطوری که در ترکیه هست، و روند رو بسیار کند کنه و چه بسا حتی برعکس هم بشه. میگم این چیزیه که در آینده جوابش رو میتونیم به دست بیاریم. من اینجوری فکر میکنم. مرسی. این دوستمون رامین، ای دوستم آمان، شما هم دنبال میکنه ولی میگه این نظر فکری شما برای تبرئه کثافت اسلامه. یه بالا دیگه رامین، اگه میتونی بیا بالا صحبت بکن، خوشحال میشم. چون به نظر میاد خب کامیرم بشنویم، بعدش رامینم که شنیدیم یه بحثی هم با رامین بکنیم، بعدش دیگه میتونیم مایک رو آزاد بکنیم اگه صحبت بکنیم. بگو کامی جان. سلام به دوستان. قضیه یعنی فاصله گرفتن از دین یه مسئله جهانیه، حداقل از چیزی حدود 400 سال پیش اگه به تمام روند تمدنی دنیا نگاه کنید، نقش دین تو همه جهان داره کم و کمتر میشه. دلایلش هم فقط حکومت ها و سیاست نیست، بلکه اینه که دین اون کارکردی که داشته به عنوان یک نهاد توی تاریخ بشریت، این رفته رفته تضعیف شده و گاهی حالا توی جمهوری اسلامی، یعنی چیزی که ما باش روبرو هستیم، یک مقدار بازگشت به عقبه. یعنی در حالی که جامعه ایران قبل از انقلاب 57 و حتی از زمان مشروطیت، یعنی چیزی بوده 120 سال پیش، اونجا اگه یادتون باشه چند تا آخوند اونجا آویزون کردن، به دار زدن، یعنی این روند اونجا شروع شده بود، یعنی فاصله گرفتن از نهاد مذهب و اسلام به این معنی که امروز ما داریم میبینیم. چیزی که اتفاق الان داره میفته توی جامعه، همین تو مشروطیت درسته چند تا آخوند آویزون کردن، ولی انقلاب مشروطه کاملا مشروعه بود. چون قانون اساسی مشروطه رو برو بخون، اصلا خورکات میریزه انقدر اسلامی.
آره من فکر کنم یه مقدار میشناسم انقلاب مشروطیت رو، نه فقط از نظر تاریخی بلکه تاریخ اجتماعی مشروطیت اینا، بلکه این روندی است که شروع شده، یعنی حتی قبل از انقلاب مشروطیت. آه یعنی روند، ولی خب مثلا تو انقلاب مشروطه درسته اونجا به مشروطه مشروع منجر شد، ولی روندش شروع شده بود در اصل. درسته، یعنی تو باید قبل از حتی انقلاب مشروطیت باید به ظهور بابیان و بهائیان نگاه بکنی که قبل از مشروطیته، یعنی اونم یک شکاف خیلی خیلی بزرگه توی کارکرد اون چیزی که مذهب توی ایران نامیده میشه و این روند ادامه داشت و ادامه هم خواهد داشت. اون چیزی که بعد جمهوری اسلامی اتفاق افتاد اینه که یه چیزی به اسم مذهب، یعنی یه مذهب سیاسی شروع کرد یه سری وظایف رو به عهده گرفتن که تا اون موقع حداقل مذهب توی ایران نداشت، یعنی به طور تمامیت تو تمام زوایای زندگی ذهنی، عملی، اقتصادی، فرهنگی شروع کرد نه تنها دخالت کردن بلکه با تسلط کامل. اون چیزی که امروز داره میبینیم یعنی عکس العمل طبیعی این جامعه است در مقابل این تسلط. این عکس العمل رو مردم در زمان مغولام نشون دادن، زمان انوشیروان عادل هم با نهضت مزدک نشون داده، یعنی در هر صورت خب دیگه کامی دقیقا ما حالا ما داریم با همین عکس العمل کار داریم دیگه. خب بگیم این عکس العمل این که طبیعیه که شکی توش نیست، خب ولی آیا این عکس العمل حالا چه تو کوتاه مدت یا مدت یا بلند مدت اگه بخوای بررسی بکنی مثبت خواهد بود یا نه به نظرت؟ این دو تا جنبه داره، از یک سو این یه شوکه، یعنی بیشتر از آگاهی شوکه و برمیگرده به قضیه کیفیتش، یعنی اینکه ممکنه حتی به ضد خودش تبدیل بشه، یعنی اینجوری نیست که الان تو درون جامعه ایران هم همه دارن بیدین میشن، اینطوری نیست، یعنی یه جریان فرض کن جریانی که مثلا دراویش یا مسیحی شدن یا چیز اینام در کنار این هست، یعنی همیشه عکس العملی که در مقابل جمهوری اسلامی داره نشون داده میشه یک عکس العمل متمدنانه فاصله گرفتن از دین نیست، بلکه بازگشت به نوع خرافات دیگه هم هست، یعنی اینم یه وقت وجه دیگه قضیه است، به خاطر اینکه تو شرایطی که آزادی طبیعی تبادل نظر نیست و آزادی عقیده نیست، معنیش این نیست که هر اتفاق اجتماعی که میفته رو به جلو داره. همین، خیلی ممنون، مرسی. آره این نکته خیلی مهمیه، لزوماً ضدیت با جمهوری اسلامی نهایتاً میتونید شما به ضدیت با شیعه تعبیرش بکنید، ولی ضدیت با شیعه لزوماً ضدیت با هر گونه فرهنگ و خرافه و فرهنگ غلط و خرافه و مذهب دیگه این نیستش، کما این که میبینیم بسیاری در ایران از اسلام به مسیحیت میره. رامین بشنویم، حالا بگیم تو چرا، بگو چرا این داستان تبرئه کثافت اسلام. سلام دوستان. ببین نبی جان، این که ما میایم میگیم اگر که جمهوری اسلامی بد نبود و به مردم آزار نمیرسون، ممکن اون مردم هم دینشون رو از دست نمیدادن و دیندار میموندن، دلیل نمیشه که اون دین درست حسابیه. ما بیایم مقایسه بکنیم کشورهای عربی منطقه رو، مثلا دبی فرض کن که یکی از دوستان چند وقت پیش برگزار همینجا وایسا چی گفت دلیل، نه چی گفت این دلیل میشه که اون دین خوبه؟ خب نه دیگه این دوست قبلی چجوری متواد اجازه. خب دوستمون یا قبلیه یا قبل از اون یا آقایی داشتن همین صحبت رو میکردن که چون جمهوری اسلامی بد بوده مردم نسبت به دین بد شدن، یعنی به قول معروف که میاد آخونده میگه نمیدونم از مسلمانی ماست، دین اسلام ذاتاً بد نیست، اگر چیزی بد هست از مسلمانی ماست، یعنی این رو به اسلام بر نمیگردونن، بر میگردونن به یه سری افراد یا گروه ها که مثلا میتونه به جمهوری اسلامی هم برگرده، جمهوری اسلامی بده، خود اسلام بد نیست. از اون صحبت میشد این رو نتیجه گرفت. اما من چیزی که میخوام بیشتر روش پوینت بکنم این که ببین توی کشور مثلا امارات عربی متحده مردم دارن راحت زندگی میکنن، مسلمون هم هستن، دوستی اومده بود میگفت اونجا اصلا دزدی نمیشه و اینا، برای اینکه چرا دزدی نمیشه، برای اینکه دستو قطع میکنن. حالا یک دلیلش هم اینه که خب چون مردم از نظر مالی تامین هستن، خب الزاماً دلیلی نداره اصلا به سمت دزدی برن. اما آیا این پتانسیل
پتانسیل این که دزدی نکنه رو از اون بیرون میبره یا نمیبره. این فقط به خاطر اینکه الان دولت داره بهش پول کافی میده، خب دزدی نمیکنه. اما ما در ایران اتفاقی که افتاد این بودش که خب حکومت جنایتکار بود، مستبد بود، خیلی مشکلات رو ایجاد کرده بود. ملت برای اینکه بفهمن اشکال از کجاست، همه سوراخ سنبه ها رو گشتن. یکی از همون سوراخ سنبه ها همین دینی بودش که این حکومت داشتش به مردم تحمیل میکرد. افرادی بودن، شماها، ایمان سلیمانی، زئوس، اینا اومدن وقت گذاشتن و اون مشکلاتی که تو این دین بودش رو بزرگش کردن، به من و شما نشون دادن. ما وقتی اینها رو یافتیم و بر اساس منطق فهمیدیم که این مشکلات وجود داره، دیگه نمیایم اینا رو چشممون رو ببندیم روش. که اما اونی که تو اماراته چون مشکلی نداشته، دنبال چیزی هم نرفته که بخواد مشکلش رو حل بکنه، برای همین اصلا نمیدونه مشکل وجود داره توی اون طرز تفکر، توی اون. ما با این بخشش کاری نداریم رامین جان. یه لحظه اصلا سوال نیست که ببین تو داری یه جای دیگه میبری داستان. ما میگیم آقا آیا این ظلم حکومت اسلامی باعث دین زدایی میشود یا نمیشود به نظر تو؟ اول جامعه، حالا بخشی از دین زدایی جامعه، حالا همش باعث بخشی از دین زدایی جامعه میشود یا نمیشود؟ بله میشود. اما به حالا ما با این بخش کار، اگر این بخش رو میپذیری از من، اگر این بخش رو از من میپذیری، ما با این بخش کار داریم. آره، همین ظلم حکومت اسلامی باعث شده منتقدین اسلام به وجود بیاد، باعث شده نمیدونم روشنگری به وجود بیاد، باعث همه اینا هم باعث شده. خب ولی یه بخشیش هم باعث شده که چی؟ یک خشمی از حکومت اسلامی، شاید یک خشمی از خود اسلام، شاید یک خطا اینجاهاش هم من میگم موجه، شاید یک خشمی از دیندار مسلمان به وجود بیاره. یعنی یه دو قطبی تو جامعه به وجود بیاره. خب ممکنه لزوما این دو قطبی هم اسلام نباشه، ولی حکومت احتمالا هست. خب بله. من دارم اینو بررسی میکنم، به نظر تو این خشمه خب کوتاه مدت، میان مدت یا بلند مدت، آیا اصلا خطرناک میتونه باشه یا این خطره مثلا میگی تو کوتاه مدت، بلند مدت اینجوریه یا بلند مدت اصلا خطرناکه؟ اینکه جمهوری اسلامی باعث یه همچین چیزایی شده رو که با هم توافق داریم. راجع به این بخش دومش کار خب درست میگی، بله باعث شده، اما من فکر میکنم اون خشمه خطری در، یعنی دارم ببین همه چی نسبیه دیگه، خطر اون خشم از خطر بقای جمهوری اسلامی خیلی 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 کمتره. چرا؟ برای اینکه وقتی جمهوری اسلامی نباشه، او خشمه در محدوده قانون کنترل پذیر هستش، کنترل شدنی هستش، نمیتونه بیاد قانون رو ازش رد بشه. اما جمهوری اسلامی الزامم که نداره که رامین جان، الزام که نداره. چون جمهوری اسلامی نباشه مساویس با قانون، نبودن جمهوری اسلامی مساویس با بودن حکومت قانون. بله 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 شما... یعنی نبودن جمهوری اسلامی نمیتونه مثلا با مساویس بشه با یه حکومت وحشتناک دیکتاتوری یا یه فیلستیک یا نمیدونم جمهوری اسلامی خفنتر یا ببین برای مملکت ما در موقعیتی که ما هستیم، نه جواب من به نظرم جواب شما نه، نمیتونیم. وقتی از جمهوری اسلامی رد میشیم امکان نداره ما به یک حکومت وحشی انتقال پیدا بکنیم. امکان هم نداره، یعنی حتی تنها محتمل نیست، بلکه اصلا ممکن نیست. درسته، نمیتونیم بگیم امکان نداره، امکان همه چی وجود داره. بله، اما آیا به نظر چجور بگم موجه میاد که همچین اتفاقی بیفته؟ مردم الان به دنبال یک قانون منطقی هستن. مردم وقتی میان مخالفت میکنن، مردم کجا الان منطقی هستن؟ آیا فرست کارونه کاری چون گفتم من یه هرش برای گفتم ببینم، وقتی که یارو
فاطمه کماندو میاد جلوی دختره رو میگیره میگه تو حجاب تو باید داشته باشی، آیا اون جوابش اینه که مثلا خیلی معذرت میخوام ریدم به اسلام؟ نه، میاد میگه که من این حق طبیعیمه. بله در بس اولا که جوابش اگه ریدم به اسلام باشه که جواب منطقی داده، این که اصلا غیر منطقی نیست. جوابش این باشه که فضولی نکنم منطقیه. خب جواب ممکنه در اون یه مورد خاص اصلا جواب منطقی هم بده. خب این چه میشه؟ چی میگن فاست کمی چی میگن ترس بهش یه یه دونه استثنا بیاری یا یک تجربه رو بیاری یا یه چند تا تجربه رو. خب آخه نبی جان اگر بخوایم این صدات میاد بکنیم جا مش بفهمید، اگه بخوام اینجوری صحبت کنم چی میشه؟ اگه بخوایم اینجوری صحبت کنیم که خب هیچ نتیجه گیری نمیتونیم بکنیم از هیچ چیزی که، یعنی هر نتیجه گیری من حتما نتیجه گیری قطعی در مورد مسائل اجتماعی نمی کنم، نه من قولاش هم نمی کنم، یعنی قولهای جامعه شناسی اصلا نتیجه گیری قطعی نداریم ما تو جامعه شناسی. واقعا میگن اگه اینجوری بشه اونجوری میشه، اگه اونجوری بشه اونجوری میشه، مثلا اگه 5 تا سناریو میاره جامعه شناس برای شما میگه این اتفاقا بیفته، این اتفاقا معمولا میفته. خب تازه اونم میگه معمولا. خب حالا میگه کدومش به نظر میاد محتمل تره؟ خب فقط میتونیم اینجوری این نتیجه گیری که بله نمیتونیم، ما یه نتیجه احتمالی احتمالا میتونیم بگیریم. خب اگر مثلا یه مقدار تحقیق بکنیم، ولی نکته اینجاست آیا شما میگید، شما چیزی که تو داری میگی اینه که احتمال مثلا چه بدونم جنگ داخلی در ایران کمه، حالا همین میشه این آدم ها رو کنترل کرد، بالاخره یه سری آدم افراطی به وجود میاد دیگه، از سر از دو سر طیف ها، نه از یه سر طیف، من حتی میگم از دو سر طیف. تو میگی احتمال جنگ داخلی کمه که تو اون جنگ داخلی بالاخره این دو سر طیف بیفتن به جون هم، درسته؟ بله درسته. اینی هم سرد سمره این که احتمال جنگ داخلی کمه، اینه که مردم منطقی شدن دیگه. درسته. شما نظرتون چیه نوید جان؟ خیلی عجیبه اینجوری بکنیم. آره ادعای عجیبی آخه مردم منطقی شدن، من به خدا نمیدونم مردم منطقی شدن یا نشدن. بعد برای مردم منطقی شدن هم که سندت این بود که، یعنی دلیلت این بود که یا فاتی کماندو میاد به یکی گیر میده یارو نمیگه ریدم به اسلام، به نظر من که بگه که حالا خیلی حرف غیر منطقی نزده. یک دوم من حالا فرض کنیم که ریدم به اسلام حرف غیر منطقیه، اگر اینو بگه نگه، یعنی اینکه اولا از کجا معلوم نمیگه، چون واقعا یکیشون که گفت وایرال هم شد، اصلا این هشتگ ریدم به اسلام از همینجا شروع شد. خب مردم منطقی که تو میگی اینا برخوردهای به قول متفاوت اجتماعی دیگه، اما وقتی ما میبینیم که مردم دارن برای این که نظر خودشون رو اعلام بکنن، نظر خودشون رو به حاکمیت بگن، نظر خودشون رو به جامعه جهانی بگن، دلیل میارن براش. مثلا فرض کن میگه آقا سپاه رو باید ببریم توی مثلا لیست تروریستی. خب چرا؟ وقتی شما طرفتون یک دولت غربیه، ما که نمیتونیم به قول معروف بدون همینجوری یلخی بیاییم یه صحبتی بکنیم با همینجوری که نمیتونیم بیاییم بهشون جواب. وقتی مثلا آخوندی داره میره اونجا توی اتحادیه اروپا میخواد بگه که چرا شما سپاه رو بیارین جز به لیست تروریستی، آیا میاد میگه که من عشقم کشیده؟ میاد از طرف جامعه ایران میاد یه سری دلیل میاره که آقا اینا تروریستن، اینجوری اینجوری هم، بس این باعث بره توریست این نشون، و مردم طرفدارشن. وقتی مردم طرفداری میکنن از یک کسی که داره منطقی صحبت میکنه، یعنی اینکه مردم آگاه شدن، یعنی مردم منطقی. به این نتیجه نه اینطوری دوستش نمیشه. مردم طرفداره، مردم طرفدار، حتی اگه این دلایل منطقی هم باشه مردم طرفداره، نه مردم ها بیشترمون، حتی ما طرفدار دلایل منطقی هم که با نتیجهی که دوست دارن همخوانی داره. دلایل منطقی دیگری هم وجود دلایل منطقی دیگری هم وجود گوش کن نه نه این خیلی خوب نیست، این سوگیریه.
دلایل منطقی دیگری هم وجود داره که سپاه نباید بره تو لیست تروریستی. خب برای هر دوتاش دلیل منطقی هست. خب مردم طرفدار اون دلایل منطقی نمیشن. الان من میگم مردم دلایل منطقی هست نه، اما این نتیجه رو میتونی بگیری که مردم قابل گفتگو هستن، یعنی گفتگو در بین مردم رواج پیدا میکنه. مردم به همدیگه نمیخوان انگ بزنن، مثلا نمیخوان همدیگه رو حذف بکنن، میخوان گفتگو بکنن. یا حداقل خیلی جالب صحبت میکنی ها. اصلا ببین دو قطبی جامعه ایران وحشتناک. آخه اصلا این حرفا رو من عجیبه. آخه ببین مدرکت چیه؟ میخواد جمع‌بندی کنی به نظر. آخه این به نتیجه نمیرسیم تو این بحث. تو یو از یه جا میپری یه جای دیگه. مثلا مردم منطقی هستن، بعد مردم قابل گفتگو هستن، بعد مردم لیبل نمیزنن، بعد همینجوری گزاره رو من دیگه نمیدونم چیکار کنم. الان گروه هایی که همین شما که اتاق میزنین تو کلاب هاست، آیا غیر از این نظری دارین که مردم قابل گفت، یعنی آپشن گفتگو رو قبول دارن و میان که گفتگو کنن، همدیگر رو مجاب بکنن به نظر خودشون؟ غیر از این فکر میکنین شما؟ بله بله بله، من فکر میکنم تو کلاب هاست فرید ما بله من فکر میکنم تو کلاب هاست بیشتر مردم دنبال دختربازی هن. اولا خب دوم هم میان همدیگه رو مسخره بکنن، دراما درست بکنن. واقعا هم تو نیست فرید جان، میخوای یه توضیح شما بده در این مورد؟ نه دیگه، من فکر کنم دیگه توضیح نداشته باشم. شما برو جلو، من گوش میدم. آقا دراماهای کلاب هاست بیشتره یا گفتگوهاش به نظرت؟ منظورت از دراما چیه؟ دعوا، دعوا، دعواهاش. ببین خب تو بحث، هر گفتگوی یه بحثیه، طرفین دارن سعی میکنن همدیگر رو. آره هر دعوایی هم گفتگوه دیگه. اگه اینجوری من فکر کنم منظورت از گفتگو، گفتگوه مثلا سازنده، آرامش داشته باشه. من فکر کنم همین چیزه. آره هر دعوایی هم یه گفتگوه دیگه. اصلا تو کلاپاس نمیشه دعوا کرد. رامین جان با پیش‌فرض شما اصلا تو کلاپاس امکان دعوا وجود نداره. ببین اتفاقا چیزی که خوبه توی کلاپاس، قبلا شما اگر مثلا فرض کن بر علیه دین می‌خواستی صحبت بکنی، خب یارو اونور خیامون میومد چاقو رو میزد تو شکمت میکشتت، یعنی نمیخواست بشنوه. در این فضای مجازی چه بخواد چه نخواد به گوشش میرسه، حداقل زمانی که تو خلوت خودش چون نمیتونه ما رو بکشه، چون نمیتونه ما رو بکشه، معلومه که دیگه آدم منطقی و قابل گفتگو شده. نه دستش ما نمیرسه، ما پشت اکانت نشستیم، تو کلاپاس قابلیت کشتن نداره. حرف منو عوض نکن. من دارم میگم که چون نمیتونه طرفش رو خفه بکنه، بل اجبار یک مواردی رو میشنوه، و وقتی میشنوه، وقتی در خلوت خودش حداقل آنالیز میکنه، این دیگه نمیاد طرف رو نمیتونه در حقیقت خفه کنه. چون نمیتونه خفه بکنه، یاد میگیره که گوش بده، و وقتی گوش میده میفهمه که بالاخره هم من هم شما هر کسی در طرز تفکرش به طور کامل که درست نیستش، بالاخره یه سری اشکالاتی هر کدوممون داریم دیگه. خب در خلوت خودمون به اون اشکالات فکر میکنیم دیگه. خب این نتیجه این فضای مجازیه. یه لحظه رامی جان، یه لحظه ببخشید، من یه نکته فنی کوچیک بگم. فرید فرست هستی؟ دوتاتون من یه چند لحظه نیست. بله بله من هستم. فرستم فکر کنم که احتمال قریب به اوکی اوکی هست. من اگه اجازه بدیم من چند کلمه با بله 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 جناب کامیر بفرمایید. بله با رامین عزیز رد و بدل بکنیم. دوست عزیز ببین، وقتی که راجع به جمهوری اسلامی داریم حرف میزنیم، مشخص قضیه، یعنی یه حکومتی است که داره ظلم میکنه، میزنه، میکشه، نمیدونم زندان میکنه، شکنجه میکنه الی آخر، اسمش هم جمهوری اسلامی است، یعنی دین. ولی وقتی از مردم داریم حرف میزنیم، مسئله خیلی مشخص نیست. شما حتی همین امروز اگر توی بلوچستان نگاه بکنی، اینا انسان های دیندارن، با چادر توی خیابان میان و اعتراض میکنن علیه حجاب اجباری. یعنی به این آسونی نیست که یا فرض کن توی کردستان سنی هن، بخش بزرگی از جامعه ایران معتقدن ولی مخالف جمهوری اسلامی هستن. یعنی همه اینا رو با همدیگه اگر جمع بکنیم، معنیش این نیست که
با نقد دین از بیرون یا تو کلاب هاوس یا نمیدونم یه کسی دیگه اینا میتونه روابط درون این جامعه رو توضیح بده. این جامعه حداقل من قبلش گفتم بازم میگم صادق هدایت رو داشته، این جامعه کسروی رو داشته، یعنی قبل از اینکه تو کلاب هاوس یکی بیاد بگه من آتئیستم یا نیستم، این روند شروع شده، کارکرد خودش هم داشته و امروز هم داره. یعنی قضیه به این سادگی نیست که من و شما فکر کنیم که با شریک شدن توی جدل با یه نفر توی یه فضای مجازی که نه سرش معلومه نه تهش معلومه یه بخش بزرگش که مشکوکه، ما میتونیم کمکی به روشنگری توی جامعه بکنیم. خیلی ممنون از تو. ببخشین، شما میایی یه گروه هایی رو اسمشون رو میبری، یه برچسب هم بهشون میزنی، بعد میذاری میری، فکر میکنی مثلا حل شد. خب این همون برچسب زدن، همون چاقو است که مثلا 40 سال پیش یا مثلا 100 سال پیش میزنن به کسروی. همون من نرفتم من اینجا. نه نمیگم که رفتی، هستی، اما وقتی میگی حرفم این بود یعنی که تموم کردی، همه چی رو حل کردی رفتی. نه دوست عزیز، خب معلومه یه گروه مسلمان هم ممکنه مخالف جمهوری اسلامی باشن. پس نتیجه میگیریم چی؟ نتیجه میگیریم که اینها میخوان یه قانونی وجود داشته باشه که صدای اینها رو بشنوه. حتی اگر مسلمون هم هستش، دیندار هم هستش، هر عقیده‌ای داره، میدونه که در حیطه قانون میتونه اونها رو داشته باشه و کسی هم بهش ضرری نرسونه. پس مسلماً به دنبال قانونیه که کثرت‌گرا باشه. اما وقتی میگیم قانونی که از من فرد نوعی حمایت بکنه، از چی حمایت بکنه؟ از آزادی بیانم حمایت بکنه، از آزادی اندیشم حمایت بکنه. این نشون میده که من و شما میتونیم در امنیت کامل با همدیگه صحبت بکنیم و حق تجاوز به همدیگه رو یا ضرب و جرح همدیگه رو هم نداشته باشیم. این یعنی قانونی که چه اون مسلمونه، چه اون مسیحیه، چه اون خدا ناباوره به دنبالشه. وگرنه مگه ما میگیم که قانونی بیاد که فقط از ما حمایت میکنه؟ مسلمانه. اتفاقا ایرادی که به رضا پهلوی وارد میکنن بعضیا که میگن این چرا میاد از دینداران حمایت میکنه، بابا رهبر سیاسی یارو بایس از همه حمایت بکنه، اما در این حال چی به ایراد از اجازه بده نوید ایراد کسی از رضا پهلوی نگرفته چرا از دین داران حمایت میکنه، ایراد گرفته چرا به دین ستیزان تاختی، اگه چرا از اونها حمایت میکنی چی همچین ایراد گرفته. حالا اونی رو که من شنیدم این بودش که چرا از دین داران هم حمایت میکنه. من اینو شنیدم از کسی که داشت میگفتش، نظر اونو دارم میگم. من بهش گفتم که یه رهبر سیاسی وظیفش اینه که از همه عقاید حمایت بکنه مگر اینکه برخلاف حقوق بشر باشه، و در این حال من نوعی که در این جامعه دارم زندگی میکنم اجازه داشته باشم که عقیده دوستم یا نمیدونم همسایه‌ام رو هم نقد بکنم بدون اینکه نگران امنیتم باشم. این چیزی که من نظرم. حالا اگر اون چیز دیگه گفته دیگه به عهده خودش. مرسی رامین جان. حالا مثلا موضوع اینه که دوستان، موضوع اینه که شما در شرایط مطلوبی که حالا قانونی باشد و حکومتی باشد که یک حکومت بر پای سکولاریسم باشد و جامعه هم آماده پذیرش این حکومت باشه، انتخاب جامعه هم همین حکومت با همین متد و با همین قوانین باشد، بله خب درسته، شما میتونی بگی که این اتفاقات نمیفته. اما بحث اینه که ما الان اون جامعه رو داریم و همین چند قطبی که نوید بهش اشاره میکنه و شما باش مخالفی که توی همه فضاها میشه مثلا لمس کرد که آقا با هم دیگه مشکل دارن، حالا چه بحث اتئیزم و بحث اسلام و چه بر مواس سیاسی و مدل‌های حکومتی و امثال هم. یعنی نشون میده که ما هنوز به اون چیزی که شما میگی، اون مثالی که شما میزنی که قانون باشد این گونه باشد شما نقد بکنی اون هم نتونه به تو آسیب بزنه فلان، یه همچین شرایطی وجود نداره، یه همچین شرایطی فعلا وجود نداره.
و الان تو این محیطی که حالا داریم گفتگو میکنیم، میبینیم که آقا مثلا تو همین دو سال اخیر که همه ما بودیم و گفتگو کردیم، این دو سر طیف بودن و این رادیکالیزم و این دوگماتیسم رو داریم میبینیم دیگه، که آقا هر کسی به طبل خودش میزنه. و حالا ما میخوام، حالا بررسی که داریم میکنیم اینه که آقا این تأثیری که جمهوری اسلامی داشته بر دین زدائی و یک موجی از دین زدائی یا ایتیزم درون کشور ما شکل گرفت، صدای من هست بچه ها؟ صدا رفته بودش الان اومد. صدا قطع فرید. چند تا نکته را من میخواستم اینجا عرض کنم. ببینید این صحبت هایی که میشه به نظر من بایستی حداقل از زاویه من یه مقدار تفکیک بشه. این وضعیتی که وجود داره یکی بحران عقیدتی فلسفی فکری هست که بر جامعه حاکم شده، یکی بحران سیاسی هست، یکی بحران اقتصادی هست. اینا رو اگر ما از هم تفکیک بکنیم، شاید حداقل به عنوان کسانی که تلاش میکنیم به یک شناخت نظری برسیم، کمک کننده باشه. من شخصا اعتقاد دارم که جمهوری اسلامی از لحاظ نظری، از لحاظ فلسفی، به هیچ وجه دیگه اون قدرت قبلی خودش رو نداره. حتی هم قبلا هم خیلی قوی نبود، ولی الان دیگه واقعا نداره. یعنی به سختی میتونه حتی اون حداقل 20% رو هم قانع بکنه که یکی از دوستان گفت، حالا من نمیدونم واقعا 20% باشن یا کمتر یا بیشتر. بنابراین از این لحاظ من فکر میکنم جای شکی باشه. اما این که آیا جمهوری اسلامی به خاطر این بحران نظری عقیدتی فلسفی قدرت سیاسی نظامی خودش رو هم مثل قدرت اقتصادیش از دست خواهد داد و حتما یک به اصطلاح یک رژیم جدیدی سر کار بیاد، این فقط تابع نظریات مخالفین فلسفی عقیدتی جمهوری اسلامی نیست، بسیاری عوامل دیگه میاد میمون. مثلا شما در نظر بگیرید فقط سوریه رو، خب الان اونجا واقعا حساب بکنید 13 سال با انواع بحران ها اون حکومت سرپا مونده. منظورم اینه که نبایستی ایدئالیزه فکر بکنه آدم. آره الان خیلی ها مخالف نظریه به صورت این اعتقادات اسلامی و این شیوه حکومت این رژیم هستن، اما آیا این که این کافی هست که این رژیم عوض بشه؟ من فکر نمی کنم. خیلی مسائل دیگه میاد به میون، نظرات کشورهای غربی میاد، نظرات شوروی، روسیه میاد، چین میاد، اینا رو بایستی در نظر بگیریم. یهو از این که مثلا یه عده زیادی از مردم مخالف این وضعیت به اصطلاح عقیدتی فلسفی دینی هستند، حتما تضمینی باشه برای اینکه این حکومت بره؟ من فکر نمی کنم اینجور باشه. البته حالا چون دوستان حرف نمیزنن من شروع میکنم. البته خب مسلما تا زمانی که ما همینجور بشینیم و نگاه بکنیم و منتظر باشیم که مسلما هیچ اتفاقی نمیفته. شما غیر از این فکر میکنین؟ ببینید من خوشبین نیستم. تحلیل شما رو گوش دادم که گفتید که اگر مثلا سپاه تروریستی بشه و مردم اروپایی میگن که ما از ایران فلان داریم و پشتیبانی میکنن و میگن که سپاه رو ببینید واقعیت سیاست، واقعیت واقعیتش رو خیلی پیچیده تر از اینه که مثلا اروپایی ها امروز مثلا طرفداری بکنن یا نکنن. به خیلی شما به یمن نگاه بکن،
واقعا آدم کلاشو بی‌طرفانه قضاوت بکنه. واقعا این فاجعه ای که در یمن اتفاق افتاده از لحاظ انسانی خب یه فاجعه است واقعا. حالا ما کار نداریم که اینا با جمهوری اسلامی هم دستن یا جاهای دیگه، تو خود عربستان هم همین جور بوده و یه هم اون یارو رو نکشتن توی ترکیه به فجیع ترین وضع، بعدش هم هیچی. منظورم این نیست که واقعا همیشه همین جوره، میخوام بگم به این سادگی ها نیست که مثلا به صرف این که یک ظلم شدیدی به مردم ایران میشه مثلا کشورهای دیگه بیان دست از منافع اقتصادی سیاسی ژئوپلیتیک خودشون بکشن و بیان بگن که بله ما یه دموکراسی ناب محمدی در ایران حاکم میکنیم. به هیچ وجه اینجوری نیست، به هیچ وجه. یعنی سیاست واقع بینانه اینجوری نیست. اگر اینجوری بود که نبایستی مثلا روسیه به اوکراین حمله میکرد یا مثلا این وضعیت در یمن وجود میداشت یا خیلی چیزهای دیگه. بنابراین من ضمن این که قبول میکنم واقعا جمهوری اسلامی از لحاظ ایدئولوژیک فلسفی شناختی دچار بحران شدیدی است، اما از این که از این عامل ما به این نتیجه برسیم که حتما همین فردا حکومت عوض میشه و وضع ایدئال میشه فکر نمی کنم. به هیچ وجه نمیشه اینجوری نتیجه گرفت. بله البته شما چیز کردین، بله البته شما دور دهان دوستان شما در صحبت دادون سه تا مغلطه کردین. اولش قیاس مال فارغ بود، دومیش رجوع به ارجاع به نادانسته ها بود، سومیش هم تگزاس شارپ‌شوتر بود. این که خب این که شما مقایسه میکنید که مثلا اتفاقی که مثلا خاشقچی افتاد، اتفاقی که برای خاشقچی افتاد برای یک اتفاق بد بود، ولی قرار بود چه اتفاقی بیفته یا اتفاقی در یمن افتاد یا داره میفته و اتفاق بدیه، ولی باید چه کار کرد؟ تنها راهش اینه که بخوان با یک قدرت بیشتری به یمن حمله کنن که آدمای بیشتری کشته میشن. یه غیر از اینه شما همه چیز رو ارجاع میدید به یک سری چیزهایی که نمیدانید. این گونه نیست، این گونه نیست، خیلی پیچیده است. چیش پیچیده است؟ یه مثال تاریخی حداقل برام بزنید یا بگید آقا این گونه پیچیده است. شما مثلا در ایران ما هنوز که هنوز بعد از 40 خورده ای سال یک اپوزیسیون که یک استراکچر داشته باشه نداریم. بعد انتظار دارید اروپا خب بیاد یا اروپا یا امریکا بیاد مثلا روی اپوزیسیون حساب بکنه؟ معلومه که نمیکنه. پیچیده نیست، پیچیده نیست، بسیار هم ساده است. اولین قدم یک اپوزیسیون با یک استراکچر مناسبه که این رو داشته باشی که اگر قرار رژیم چنجی انجام بشه من حداقل بتونم با شما یک گفتگویی بکنم، یک پلنی برای آینده بریزم، بدانم آقا همون اتفاقی که سال 57 افتاد من اومدم چیکار کردم. من دیدم که خب شاه که رفت، اومدم با ملی مذهبی ها صحبت کردم، ملی مذهبی ها اومدن اولین چکو که از خمینی خوردن جمع کردن قهر کردن رفتن خونه شکل حکومت افتاد دست خمینی. معلومه که امریکا دوباره همچین اشتباهی نمیکنه. معلومه که امریکا این بار میگرده دنبال یک اپوزیسیون قدرتمند، یک استراکچر قدرتمند که دوتا پخ کردی بهش نره بشنه خونه بعدم بگه آی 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 منو زدن، آی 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 من نمیدونم دیگه، من نمیخوام قهر کنم بره خونه مادرش. نه اخی از این خبرها جایی نیست. شما دارین خب یه موضوع ساده رو پیچیده میکنی به خاطر اینکه نمیخوای همون قدم های ساده اولیه رو برداری. بسیار موضوع واضح و مشخصه. در ایران مردم اگر این حکومت رو نمیخوان خب باید چیزی که میخوان رو هم نام ببرن. اون کسی که خواسته شده باید استراکچر داشته باشه. دارین همین چیز ساده رو، اگه همین چیز ساده رو یک روز و روزگاری داشتین و هیچ اتفاقی نیفتاد بعد بیاین بگین که آقا به نظر میاد با این ساده موضوعی ما حل نمیشه، ما این کار راهکاری پیچیده تری میخوام. بله کلن افراد وقتی یک گزاره رو پیچیدهش میکنن یا میخوان پیچیده نشون بدن به دو دلیل، یا میخوان یه نتیجه پیچیده هم از توش در بیارن، یا اینکه طرف اینه مجاب بکنن که آقا هیچ نتیجه ای از توی این نکش بیرون. خیلی پیچیده است. اما بله منم قبول دارم که مسلماً و نباید کشورهای هر کشوری
به خاطر منافع یک کشور دیگه خودش رو به دردسر بندازه. اما ما میتونیم منافعمون رو همسو با منافع اونها بکنیم. وقتی منافع ما همسو با اونها باشه مسلماً به ما هم کمک خواهد شد، چون اونا به یعنی مجاب کردن اونها راحت تره. همین. هیچ منم نظرم نبودش که بخوایم اونا رو مجاب بکنیم که بیان برای ما، به قول طرف بیاد ترامپ رو بیاریمش ایران که بزنه جمهوری اسلامی رو بکشه ما زندگی بکنیم. مگه میشه؟ باید همسو باشیم باشون تا برسیم. اما بله فرست فالن کل حرفایی رو که من میخواستم عرض کنم خدمتتون همه رو به بهتر از به بهترین نحو گفتش. منم حرفی ندارم. خیلی ممنون. خیلی جان هستی؟ نمی دادم بچه ها چیزه؟ من نبودم بچه ها. اون وقت یه چیزی رو تا فرید بیاد در مورد اینم صحبت بکنیم. ببین یه چیزی رو من خودم خیلی باور دارم و در مورد اینم به این صورت خوندم که بعضی میان خب استناد میکنن به لیبی و عراق و اینا که ببین اینجا نمیدونم به هم ریخته شدش الان وضعیتش اینجوریه. ببین در مورد عراق دلیل این که وضعیتش نابسامان شدش چیزی که در حقیقت از طریق دانشگاه های دو تا از این دانشگاه مثل این که این کیس استادیشون بوده که چرا اینجوری شد به هم ریخته شد، میگن که پرایوریتی بین آزادی و دموکراسی پرایوریتی با آزادیه. عراق رو اومدن بدون اینکه افراد مملکت آزادیشون رو اون پریود آزادی رو داشته باشن که در اون دوره آزادی بتونن آزادی بیان داشته باشن، آزادی گفتگو داشته باشن، آزادی انتقال نظرهای همدیگه به هم رو داشته باشن، آزادی احزاب داشته باشن، اومدن یه دفعه بهشون دموکراسی دادن و کار نکرد و کار هم نمیکنه. اگه دموکراسی قبل از آزادی یا همزمان با هم بخواد بیاد بهشون داده بشه کار نمیکنه. اما ما در ایران یه شانسی که آوردیم به نظر من همین کلاب هاست بود. حالا ممکنه افراد بگن که مگه چند درصد جامعه ایران میان تو کلاب هاست؟ خیلی کم، اما اکثرشون قشر جوونن و اون جوونها همونطور که توی انقلاب 57 جوون‌ها اومدن و پرچمدار شدن، حالا درسته به قهقرا رفتیم، منظور انجام حرکته، جوون‌ها میتونن پدر مادرای خودشون، پدر بزرگا و مادر بزرگای خودشون رو، اقوام دور و بر خودشون رو بدون اینکه اونها نسبت به این جوون‌ها یک خصومتی داشته باشن راحت‌تر گوش میدن به حرف جوان‌ها و این جوان‌ها میتونن اونها رو مجاب بکنن به اون چیزی که از کلاب هاست میگیرن و این خودش اون پریود آزادی رو برای ما ایرانی ها یه مقداری خودش رو کاور کرده. یعنی الان خیلی ها میدونن که مدل های متفاوت لیبرالیسم به چه صورت هستش، تعاریفش رو میدونن، برای هم تعریف میکنن توی خونه. این خودش آزادی خیلی کار میکنه که راحت تر بتونیم اون پریود آزادی به دموکراسی رو داشته باشیم. حتی الان شما حساب بکن یه سری از احزاب هم سعی میکنن که صحبتاشون از طریق فضای مجازی به مردم برسونن. خب این خیلی خوبه، یعنی ما اینها رو نباید ندیده بگیریم، خیلی مهمه. مرسی. خیلی من با اینکه خیلی از اینها میدانن خب نمیدونم چقدر موافقم، چون واقعا ما چیز نداریم، کار تحقیقی درست حسابی از جامعه ایران نداریم. خب حداقل دید من اینه که اونقدر نیستن یا دانسته به اینکه تفسیر چه از در مثلا حالا لیبرالیسم، شما مثلا لیبرالیسم میدانن ولی عمل کردن بهش رو خب این رو خیلی همگام باش نیستن. یعنی برای خودشون خوب میدونن آزادی بیان خودشون رو خوب میدونن خب، ولی آزادی بیان دیگران مشکل دارن. ولی اصولا من به این موردی که شما گفتین از این جهت نگاه نمیکنم. خب مثالی که شما زدین در مورد اینکه چه شد عراق اینجوری شد، دقیقاً این
اون قدم اول من با شما همراه این بود که این آزادی و دموکراسی، خب بذار اینجور بگم، در امریکا یک ترمی وجود داره به اسم امریکن اکسپشنالیزم. خب این هست که امریکایی ها چون که این دستگاهی که برای خودشون کار اومده و تبدیلشون کرده به بزرگترین قدرت تاریخ رو، خب اینقدر مناسب میدونن که میخوان این رو به بقیه دنیا هم هدیه بدن. خب فقط وقتی که میان این کارو میکنن، مخصوصا تو بوش ادمنستریشن خیلی بد عمل شد، یعنی اومد حزب بعث به عنوان تنها حزبی که کار میکرد منحل شد، ارتش تعدیل شد، عراقی که 60-70 درصد مردمش مستقیم و غیر مستقیم داشتن در اون ارتش کار میکردن، یک جمعیتی بود خب که سمت از اون جمعیت 3,400,000 نفر اگه اشتباه نکنم آخرین سالی صدام بود، که داخل ارتش نیروی فعال و نیروی رزرو بودن، یه سری آدمی که نظامی بودن اومدن از ارتش تعدیل شدن و چه اتفاقی افتاد؟ هیچ کاری نداشتن بکنن، هیچ فنی بلد نبودن، هیچ سوادی نداشتن. چه اتفاقی افتاد؟ ایران اونجا نفوذ کرد. اتفاقی که افتاد، شیعه و سنی بالانسشون در عراق چجوری بود؟ سنی ها جمعیت کمتری بودن ولی همیشه در قدرت بودن، شیعه ها جمعیت بزرگتر بودن ولی در قدرت نبودن، به خاطر همین همدیگر خونسا میکردن در عراق. ولی بزرگترین موضوعی که وجود داره، عراق کشور نبود، عراق کشور به عنوان نیشن استیت هیچ موقع نبود. عراق یک دونه حاصل از جنگ جهانی اوله که از نمیدونستن پادشاهش رو میخوان انت همین شیخ از علی ما بذارن، خب یا همون که شد پادشاه تموم شد. خب هیچ موقع در عراق یا در افغانستان شما نیشن ساخته نشد، همونطوری که ما خودمون نیشن نداشتیم در زمان قاجار، این کارو رضا شاه کرد برای ما. این اتفاق اگر برای عراق افغانستان هم میافتاد ما شاهد همچین موضوعی نبودیم، ولی شما در عراق، در افغانستان، در لیبی، در یمن، در سوریه شما شاهد چی؟ شاهد قبیله گرایی در سوریه روز و روزگار، حالا خیلی اینو نمیدونه، در سوریه روز و روزگاری بود که در 6 ماه 3 تا دولت عوض شد، یعنی این کودتا میکرد اونو میکش، اون کودتا میکرد اینو میکش. حزب بس دو بار تو چیز با چیز در سوریه باشه، میگم دو بار، یک بار به قدرت رسید، 6 ماه تو قدرت بود، حذف شد. حکومت بعدی 3 ماه تو قدرت بود، حذف شد. آخرش همین اسد اومد سر کار، هم حافظ اسد، پدر بشار اسد اومد سر کار. چرا؟ چون اصلا نیشنی وجود ندارن، آدم ها وابسته به قبایل خودشونن، وابسته به گروه خودشونن و چیزی به عنوان ملت اونجا اصلا معنی نداره. وقتی که شما ملت نداری، کلن ساورنتی شما زیر سواله. چرا؟ چون قبایل ساورنتی رو برای نیشن نمیخوان، برای قبیله خودشون میخوان، شروع میکنن اکسپلویت کردن، همونطوری که تو عراق این کارو کردن. حالا شما صدام رو چه خوب بدانید چه بد بدانید، چه هر نظری در موردش داشته باشین، این موضوع فکت تاریخیه. صدام با این که به قبایل خودش بیشتر میرسید، با این که به سنی ها بیشتر میرسید، ولی حفظ کرده بود شیعه و سنی رو. شما در عراق در زمان صدام نمیشنیدی شیعه و سنی با هم درگیر آنچنانی باشن، در سطح جامعه دارم میگم ها، خب نمیشنیدی که در فلان تلاش خیلی هم کرد، تلاش زیادی کرد برای اینکه یه ملی گرایی بکنه، یه چیز بانی. صدام تو این راستا واقعا تلاش کرد، ولی موفق نشد، ولی تلاششو کرد. آره نتونست هیچ موقع نشینو بسازه. شما در چین، شما در مدرسه، اتفاقی که بعد از رفتن صدام افتاد، در مدرسه نمیشیدی که مثلا شیعه ها بگن فلانی سنیه مثلا ما با این دوست نمیشیم، خب ولی دقیقا همین اتفاق افتاد. فیلم های اعدامی که داعش میکنه رو اگه دیده باشین، طرف رو گرفتن لب آب دارن با اسلحه میزنن تو سرش، قبل از اینکه بزنن تو سرش داره داد میزنه، خب میگه ارتشت کجاست که بیاد ازت دفاع کنه، یعنی طرف ارتش مملکت خودش رو از خودش نمیدونه. به خاطر همینه که وقتی داعش میره تو بصره ازش به عنوان آزاد کننده و لیبریتور استقبال میشه. چرا؟ به خاطر اینکه این فرمت از بین، از هیچ موقع نه از بین نرفته، هیچ موقع وجود نداشته که از بین بره.
یک پسمانده ایست از حکومت عثمانی که حالا بعداً برای خودش تبدیل شده بکشه. هیچ موقع این فرض، هیچ موقع این وجود نداشته، این ساختار وجود نداشته. در کشور ما این ساختار وجود داره. من به خاطر اینکه مردم آگاهن و نمیدونم یاد گرفتن و نمیدونم پیشرفت کردن و اینا، من خود من بی‌تعارف، نظر من اینه که اینجوری نیست. ولی به خاطر استراکچری که داریم، زیر ساختی که داریم، بالاخره رضا شاه تلاش کرد این نیشن رو ساخت که ما همه خودمون رو ایرانی میدونیم. حالا چهار تا تجزیه طلبی که این ور اونور سر و صدا میکنن، فقط سر و صداشون واسه فضای مجازی، من تو دنیای واقعی نشیدم اینو وجود داشته باشه. وقتی که این نیشن رو ساخت، این بزرگترین سرمایه اجتماعی ما، بزرگترین زیر ساختیه که ما داریم که بتونیم استیت رو عوض کنیم بدون اینکه به ساورنتیمون، به نیشنمون به خدا آسیبی بخوره. من بیشتر به این امیدوارم تا به دانش و آگاهی و پیشرفت و نمیدونم اینجور چیزای مردم جامعه خودمون واقعا. حتی یه چیزی هم که از تلاش رضا خان جواب داد و تونست همچین نیشن رو بسازه، برای اینکه مدت ها بود نامی به نام ایران بود ولی نیشنی تو این منطقه نبود، تو فلات ایران نبود، یه بخشش هم به خاطر اون سبقه تاریخی ها، یعنی اون به رضا شاه واقعا کمک کرد. یعنی اگه این سبقه تاریخی نبود اصلا نمیتونه. اصلا من گفتم اصلا عراق آقا چه عراق های پس مانده هست. خب یک کشوری که بعد از جهان جنگ جهانی اول تشکیل شده، پادشاهش میتونست همیشه یه خزند خودمون باشه. اینقدر این کشور یعنی چیز نبود، هیچ نمیدونم مثلا چه اسمی روش میذارن، اینقدر درش قحط و رجال بود که میخواستن یکی که در کشور ما تا یه حکومت منطقه‌ای داشت بردارن بلند کنن ببرن عراق بکنن پادشاه. اینقدر اونجا آدم نبود، اینقدر اصلا این ساختار اونجا وجود نداره، اینقدر کشوری مستقلی نبود، به خاطر اینکه چیزی نبود، یه بخشی بود از یک حکومت دیگه. ولی ایران حالا چه شما افتخار میکنی به اون گذشته، چه افتخار نمیکنی، بالاخره کشوری که چندین هزار سال یک سابقه ای دارد، حالا به هر گونه که اداره میشده حداقل یه اسمی روش بوده. خب اگه نکته‌ای نیست به نظرم دیگه برسیم به پایان رومنی، نقاط پایانی رو بگیم و رومو ببندیم. گرامی جان نکته‌ای داری؟ آره درست بود فرست والن چیزایی که گفتی، اما خب میشه همونطور که عرض کردم خدمتتون اینا رو منتج از همون نداشتن آزادی برای گفتگو بین مردم ازش این نتیجه رو گرفت. و اینکه نسبت به صحبت‌های شما نقدی اگه بخوام داشته باشم اینه که ببین، وقتی میگی که مردم ما هنوز نمیتونن با هم دیگه گفتگو بکنن و دو قطبیان و از اینجور صحبت‌ها، خب اولا به من بگو ببینم چه نتیجه‌ای میگیری، دوما راهکارت چیه. اینا رو هم ممنون می‌شم. من نگفتم مردم ما دو قطبیان، اتفاقا اگر مردم ما دو قطبی بودن، حالا اتفاقا اگر مردم ما برسن به این فاز دو قطبی، کاری ما تو مسیر انقلاب خیلی سریعتر پیش میره، چون حالا بالاخره انقلابی حرکت رادیکاله. خب شما نیاز داری که جامعه رو دو قطبی بکنی، یعنی ما و شما پیش بیاد. اتفاقا مورد در مورد مشکل، نه مشکل هم نه، مانع در سر راه انقلاب در ایران اینه که جامعه ما چند قطبیه. اصلا اون روز روز خوشحالیه که جامعه ایران تبدیل بشه جامعه دو قطبی. شما که میدونیم بیشترین که اگر این جامعه تبدیل بشه جامعه دو قطبی، راجب دو قطبی ها من نگفتم، گفتم دو قطبی های متفاوتی ممکنه پیش بیاد. ببینم داشتم راجب دو قطبی های متفاوت میگفتم که این روند دین زدایی که ممکنه از خشم باشد یه بخشیش، ممکنه منجر به دو قطبی این شکلی بشود در ایران، این دو قطبی دینی بشود. من داشتم یه روندی رو توضیح میدادم راجع به من نگفتم الان یه همچین دو قطبی وجود داره، یا حداقل اگرم وجود داشته باشه یه بخشیش رو شما به چشم ببینید به نظر من خیلی بزرگ نیست، ولی ممکنه بزرگ بشه، این خطر بزرگ شده. حالا نوید کلا تو خشم رو
بد میبینی یا اینکه میتونه خوب هم باشه؟ چی دو قطبی؟ تو زمینه دینی؟ خشمی که داری ذکر میکنی. آقا این خشمه رو من اول روم توضیح دادم دیگه، گفتم این خشمه باعث یه اتفاقاتی میشه. مثلا ببین شما البته گفت اول روم هم گفتم این خشمه رو من نمیدونم چه قدره، من که اندازه نمیتونم بگیرمش یا تحقیق خیلی درست حسابی راجبش فکر میکنم باشه که بشه گفت آقا اولا بشه گفت، شاید بشه گفت جامعه ایران دین گریز شده، خب شاید اینو بشه گفت. من به خاطر تکراریه که خیلی چه میگیم، حالا مثلا یه استناد به آمارهای مثلا شاید نیمه علمی مثل گمان، خب شاید یه همچین چیزی رو بشه گفت. ولی این دین گریزی چقدرش عامل جمهوری اسلامی رو من نمیدونم، من گفتم به احتمال زیاد یه بخش عمده ایش، خب اونم رو حساب نظرم دارم، یعنی بابت این موضوع فکر میکنم تحلیلی باشه. خب دو اینکه این عاملش جمهوری اسلامی بودنش چقدر باعث خشم میشود، چون عاملش یک حکومت ظالم اسلامی است به اصطلاح، خب و اینکه خشم از حکومت ظالم اسلامی منجر به خشم از اسلام و منجر به خشم مسلمان بشود، اگه این روند اونوری بره آرام جواب دوست دارم، اگه روند اونوری بره خب ممکنه خطرناک بشه. من چه میگم چه توضیحاتی میدادم و ممکنه حتی چه بدونم منجر به تولید به اصطلاح خودمون آتئیست بسیجی هم بشه. اما خب از خشم هم میشه استفاده کرد یا حداقل جهت داد به بله. شما اصلا خیلی از اتفاقات اجتماعی عاملش خشم، اتفاقات اجتماعی مثبت عاملش میتونه خشم باشه. اینکه خشم به کدوم جهت میره بعد مهم. آخه مثلا میگم انقلاب غیر خشمگین داریم، مگر انقلاب میتونه بدون این که خشم بیاد آره نه لزوما انقلاب، من حتی میخوام بگم شاید انقلاب نشه. آره انقلاب که حتما خشم آمد، خب ولی میتونه انقلاب نشه ولی خشم تو جامعه باشه، باعث یه پدیده دیگه بشه. مثلا میگم من میگم راجع به کلیت مثلا راجع باعث سرخوردگی بشه، باعث چه بدونم روشنگری بشه، باعث اینکه یک جهتی بگیرن مردم به یه سمتی برن، ولی خب حکومت نیست. ولی خب نکته اینه که این خب وقتی که خشم سرخورده میشه خب و نهادی نمیشه، حداقل برای من اینجوری که شما میده سمت فیل استیت. خب چرا؟ چون اونجوری آدم ها اگر یعنی شما عنوانی کسی منفعل میشن، یعنی نه اتفاقا من فکر میکنم که چیز میکنم، فکر میکنم که تبدیل میشه به فرگمنت. خب شما اگر این خشم رو نتونی کنترل کنی، نتونی چنلش کنی تو یه دونه مسیر واحد، تبدیل میشه به قسمت هایی که از هم جدان. خب و تبدیل شما قدرت رو نداری، هیچ کس نمیتونه قدرت کافی رو داشته باشه برای رهبری جامعه و رهبری حکومت. خب و شما میری سمت جنگ داخلی، میری سمت فیلد استیت، به خاطر اینکه یه سری آدم که نه اونقدر بزرگن که حکومت کنن، نه اونقدر کوچیکن که سکوت کنن، خب سر بلند میکنن و شما با یه همچین چیز اون موقع رو برو میشه و همچین پدیده اون موقع رو برو میشه. خب میگم که یعنی ممکنه به جهتهای مختلف داره دیگه. اما خب من فکر میکنم هم حکومت هم مخالفین همیشه سعیشون رو میکنن که چون این خشم وجود داره تو حکومت‌های دیکتاتوری، همیشه این خشم وجود داره، اما سعی میکنن که به نفع خودشون ازش استفاده بکنن. یادم نمیره فکر کنم حدودا دو سه ماه پیش بودش که توی این اعتراضات شدید و بزن بکش و اینا که بود، خب همه خشمگین بودن. سروش دباغ توی یه اتاقی اومد گفتش که خب حالا که هممون غمگینیم، فقط جمله رو گوش بکنینا، حالا که هممون غمگینیم و خشمگینیم، ما هیچ کاری نمیتونیم بکنیم الا اینکه بیایم تو همین فضاهای مجازی دور هم و خشممون رو به غم تبدیل بکنیم. نکته رو بگیر، چجوری میخواد اون خشم رو بمالونه بره؟ و یه ذره من معمولا به حرف این حرفا
ببین از یه کله در نمیاد، از یه سری اتاقهای فکر در میاد، اتاقهای ضد فکر در میاد. واقعا بیشتر آدم باید به این مسائل توجه بکنه که این حکومت یا کجا دارن میرن، کجاها پوینت میکنن، و همونا رو هم ما باید مد نظرمون باشه که این خشم ها نباید تبدیل به غم و هیچ چیز دیگه ای بشه. باید جهت داده بشه، جهت داده بشه بر علیه منبع خشم، در حقیقت دلیل خشم. ببخشید، همین. مرسی. همونجا خوبی؟ مخلصم، خدمتتم عزیزم. من رفتم یه متنی آماده کردم برای تاپیک و متاسفانه به اشتباه خونده بودم، تأثیر جمهوری اسلامی، و فکر کنم تأثیر جمهوری بی خدایان بر دین زدایی از جامعه ایرانیه. درباره این مطلب چیزی بلدم بگم، الان آماده دارم بگم. آره بگو بگو. جمهوری بی خدایان تأثیری بر دین زدایی نه. جمهوری بی خدایان اصولا کارش چهار بخش یا پنج بخش نشمردم، نوشته و نه نشمردم، میتونه باشه که این کاراش یکیش اینه که برای کنسوزیه، ببخشید اگه که فحاشی میکنم توی سرچتون. یکی دیگه اینه که فردیت دیگه، عرض کنم خدمتتون، فانده، و اینکه در آخر هم میشه گفتش مهمونی. اینا رو مهمونی چهار تا شد. آره با مهمونی شد چهار تا دیگه. مرسی ازتون من وقت دادید. میخوای تبیین هم بکنی یا اینکه فقط نظرتم داره؟ اگر کسی شعور و فهم و درک و اینا داشته باشه بفهمه، اگرم که استدلالاتون بی شعوریه که نفهم. ممنون ازتون، تشکر. آره ببین خفن من. چرا واقعا من ممنونم بابتش، یعنی اصلا کورکام ریخ. به نظرم یه چیزی دیگه، یه آفرینم نه، آفرین به اون ربطی نداشت و چیزه. شما به من میگفتی آفرین. آره هم به نظرم که این فردیت و این رزومه رو هم گفتی. رزومه فاند، فردیت، مهمونی، چون سوزی، پنج تاست. دقیقا خوب کمک. یه چیزی هم آتیست بسیجی گفتی به نبی. به نظرم واقعا یه بار به صورت جدی هم درباره صحبت کنی، هم اینکه اصلا خود من دعوت میکنم که هر وقت تونستی وقت داشتی با بچه ها همه هنگ کنی به صورت جدی آتیست بسیجی تو همون کلابش بررسی کنی. به نظرم خیلی ارزشمنده و وقتشه، انگاه هر از گاهی این وقتش میشه. خیلی کلابو الان میخوای الان مادریتوریت کنیم کلاور این بالا پینک و... نه این بچه ها میبینن و هم بچه ها هستن که میبینن و میذارم بسه هم موقع بعدش با هم دیگه میامن. مرسی ازت، واقعا این یکیش خیلی مهم بود که به نظرم الان وقتش بازه باش چه بابونه طالب. ولی به نظر من این که میگه الان وقتشه باید کاشی نمیرفتی پایین جوابه اینو میدهد. این که میگه الان وقتشه یعنی اینکه تو یک روند اینجوری دیدی، یک روند بزرگ این شکلی دیدی. ولی به نظر من اگه منظورتون مورد خاصه، یه مورد خاصه، ولی اگه یه روند، این روند از قبل به نظر من بوده. یه روندی هست در هر از گاهی حداقل مشاهده پذیر میشه برای من. بله یه سری المان‌های عامی وجود داره، انگار تو تربیت ما سیاست خصوصیات یه دونه به قولی انسانه یا هرچی، من نمیدونم چیه، ولی این وجود داره. ولی در کل توی این محیط کلاپاس گهگداری این خیلی بیشتر واضح میشه، زمانهایی که مثلا آتیسایی رفتارهایی انجام میدن که به نظر در تناقض با ادعاشونه، و این موشکافی بشه شاید یه سری رو روشن کنه براشون. من نمیدونم، شاید این رو مثلا کسی هم نیاد، شاید هم بشنون و براشون اثر گذار باشه. شاید نتونی مثلا یه همچی چیزی رو خوب پوینت کنیم، یا اینکه من نمیدونم اینا رو. ولی الان این روزا توی کلاب هاست به نظر مثل زیاد آدمایی داریم که آتیست بسیجی هم من بابا تو میان آتیستیشون رو جار میزنن. مثلا همین، نه با منو یه مورد خاصی که برای من پیش اومده نیست. این طور
حالا یه نکته تو فکر نمی‌کنی این یه بخشیش هم به تایتل ما ربط داره؟ یعنی اینکه یه حکومت دینی باعث شده به جای اینکه ایتیزم رشد خودش رو داشته باشه، یه رشد افراطی تو ایران داشته باشه که خب بالاخره یه بخش عمده‌ش هم بسیجی میشه. آره خیلی قشنگ گفتی. گویا اون آخه ببین یه تهمتی وجود داشت که می اومدن برای اینکه تقلیل بدن این مسئله ایتیزم در ایران رو، که با این استدلال شروع که اینها افرادی هستن که بر اساس کینه روی آوردن به اینکه به صورت اکستریم مقابله کنن بدون اینکه استدلالی داشته باشن، یعنی دلایل، استدلال منظورم از اینکه پرانگاه کیو کنن دلایل خوبی داشته باشن، فهم در دقیقی موضوع داشته باشن. این تهمته خب به این شکل اگر که بیان بشه به نظرم میرسه خب یه ذره نارواه، چون خیلی هم هستن که تو این دوران به این نتیجه رسیدن واقعا، اصلا نومده نمیدونم جمهوری اسلامی یا هر چیزی. ولی حرف تو داره نشون میده، داره نشون میده که گویا یه سریایی که دارن الان درباره ایتیزم صحبت میکنن اون رشد منطقی و اون رشد طبیعیشو نکرده که اینا افراد دارن اینجوری حرف میزنن، چون رشد طبیعی آره رشد هیجانی کرد، یعنی رشد سریع کرده، رشد انفجاری کرده. و وقتی یه پدیده رشد انفجاری این شکلی میکنه بخشای اکستریمش به نظرم خیلی چیز میشه. اکستریم نیست، این بسیجی بودنه به نظر اکستریم بخشای مختلفش. آره آره اکستریم نیست، درست متوجهم. بخشای اعوجاج، من اعوجاج داره، یعنی خود متناقضه، یا مثلا ادعا رو کامل خودش در جریان نیست، یا کارکرد نظرش رو در رفتارش یا مثلا موازهش متوجه نمیشه، یا این رو به صورت کپی از دیگری به قول قرض گرفته نتونسته وارد کنه، یعنی از خود کنه فرد میاد رفتار این چیزی. ببین حالا که کانفرمش نکرده در واقع به صورت آره. حالا که حوصله داشتی و به نظر میسه رومت هم این صحبت رو براش مایه ضرر نباشه، به اون دوره که آرمین نوابی اومد و یهو یه تاپیک زد مثلا آقا اصلا تجه چه ایراده داره و عزیزم تویی که میگی من اکس مازلمم، تو اومدی یه بار اوت آف باکس نگاه کردی، ما به این فکر میکنیم، یعنی حدس میزنیم که تو یه بار از جعبت اومدی بیرون نگاه کردی جعبه رو. خب یه این سوال رو نباید اینجوری منفجرت کنه. از من وقتی که داشتم از نمیدونم خدا باوری فاصله میگرفتم در وحشت به سر میبوده. حالا نمیخوام انتظار داشته باشم همه همه همچی حالی داشته باشم، شاید درباره من اینطور چیزی سخت بود، هر از گاهی میومدم یه ریویوی میکردم ببینم نکنه دارم مثلا با یه حرفی که پیش خودم دارم میسازمش مثلا یه چیزی ازش فاصله میگیرم که واقعیت داره، حقیقت داره. پس اون لحظه عجیب بود که یه آتئیستا، مخصوصا آتئیستا بیشتر زنجیر پاره کنن. عزیزم یا خلیج عزیزم اصلا تو مگه میشه یه آدم مثلا خدا رو ترک کرده باشه ولی از اون طرف یک واقعی کل منسجم ملی رو بپرسته؟ خب اینا عجیبه به نظرم و این افراد رو من بهشون میذارم آتئیست بسیجی. صحبتم باهاشون میکنی به اشتباه، به اشتباه بیگ بنگ و نمیدونم چیز، این اصلا اشتباهه به نظرم. تا باهاشون حرف میزدی بیگ بنگ و فرگشت. آقا بیگ بنگ فرگشت خب چی؟ چه شکلی این بیگ بنگ فرگشت رو میتونی درباره تیزم صحبت کنی؟ در مقابل چه حرفی اینا رو میارید میذاری رو میز؟ نمیدونم، فقط همین دوتا بسیجیه دیگه این. آره ولی این که میگی عجیبه، حالا میتونم عجیبه یه حسه ها، من نمیتونم ببرم از سیر سوال، ولی میگه تو داری میگی که من انتظار دارم از کسی که اوتافاکس یه بار تو زندگیش نگاه کرده و پدیده به این بزرگی رو حالا رد کنه نسبت به شک کرده، این سوال که دیگه چیز عجیب و غریبی نیستش که. ولی باکس ها آخه متفاوته دیگه، این که تو یه بار از یه باکسی اومدی بیرون آقا یک سوال نه ببین
اینکه من همکاری کنم با این موضوع که بیام منم میخوام اشتراک داشته باشم ببینم من میدونم چیز آیا خلیج فارس رو میسوان گفت خلیج عربی یا نه، اینو من نمیگم بیا همکاری کن، بیا تفکر نقاد بزن، بیا استدلال کن، عصبانی هم بشو، منفجر نشو. این منفجر شدنه عجیبه، میدونی نبید متوجهم از دست نزنید به این باکس، ولی من تو تجربه باکس دست زدن رو حداقل دارم. آره متوجه منظورت میشم. آخه راست میگه دیگه. ببین تو اگر اینقدر خب اینقدر به یک سمتی هر سمتی خب وابسته ای که نمیتونی بری تو حالت خونسا، خب یعنی نمیتونی خودت رو بذاری، یعنی بگی که آقا من یه دست چپ دارم چیزی هم که قبلا بودم، یه دست راست دارم چیزی هم که الان هستم، خب و یه حد وسطی دارم که نه به این تمایل نه به چپی تمایل دارم نه به راستی، بیام برم در این پوزیشن صفر قرار رو گیرم و ببینم که آقا دوباره یه نگاه میکنم ببینم کدومش درسته کدومش غلطه. خب داره دیگه به این نتیجه رسیدی یا چون یه دونه چیز داره یه جایگاهی الان داری، ولی همچین توانی از تو گرفته میشه به احتمال شما عقل و منطق و نمیدونم دانش و خرد همراه تصمیم گیرید نبوده آنچنان. من فکر کنم مارکت یعنی نقطه بود، ببخشید از نظر من. ببین این رو بیایم تا این حدش بپذیریم که آقا این حرفی هم که من میزنم زوره، یا آقا این هم انتظار اضافه ایه. ببین ولی همون که گفته آقا منفجر هم بشو، خب نیای از این ابزارها استفاده بکن که یهویی بیای گله بکشی ما نمیتونیم قبول کنیم و ما دهن تو رو خواهیم گل خواهیم گرفت، یا نیاد فریاد بزن بگو من به هیچ عنوان نمیتونم بشنومت. خب این اینا دیگه میشه بسیجی بودن دیگه. بسیجی بودن چی میمونه دیگه؟ چی میمونه اگر که نمیدونم دوگ نباشه، لومپن نباشه، نمیدونم وحشی نباشه، خشونتکار نباشه، زبون نفهم نباشه، یه مادری چی معنی بسیجی میشه؟ پس لابد ریش و لباس. بسیجی این قابلیت ها رو به ما نشون داده و این آتئیست هم این آتئیست بسیجیه، داد میزنه من نمیتونم بلاک میکنم اتون فلان. این چه کاری هستم؟ بیا گوگل من با هم حرف بزنیم واقعا. میخواستم بلاک. آره بگیم گوگل من بیا با هم حرف بزنیم. حالا گیرم من که خری نیستم، حالا یه حرفی زدم، ببخش ما رو، شما ما رو به ولایت مطلقه فرگشت ببخش، ولایت مطلقه داروی. سیاوش خیلی خوش اومدی، مخلصیم. اگه نکته ای داری سلامت باشید نوی جان، خیلی سپاسگزارم. ببینید من البته متاسفانه باید بگم که روی یه همچین استیج اومدم، من صحبت کردنم همراه با ملاحظه و همچنین همراه با ترسه. البته این واقعا جای تأسف داره، ولی خب حالا یه مقداری در مورد من یه مقداری هم نه اصلا جای تأسف نداره، فقط میخوام این حرف رو نه برای چیزه برای میخوام بگم یعنی متاسفم به حال جامعه ای که من خودم میگم یعنی میترسم. اوکی راجع به تأسفت راجع به خودت نباشه. آره. ببین من یه مقداری از اتاقتون رو شنیدم، حتما صحبتایی که من بخوام بکنم اگر که نوید دیدی که تکراریه حتما من رو متوقف کن بگو این صحبت شده، میخوام حوصله اودینس سر نره. ولی البته من خیلی مواظبم که به دام یک تله نیفتم، ولی میفتم دائما این به دام این تله میفتم که چون که به یک سمتی سوگیری دارم، مثلا فرض کن که من خیلی به فرگشت یعنی مدل فرگشت رو بسیار بسیار موجه میدونم، ولی با این احوال که شواهد خیلی زیادی، یعنی مثال میخوام بزنم، با این احوالم که میدونم که میدونیم که شواهد خیلی زیادی داره تاییدش میکنه، ولی رفتن دنبال آدمایی که مثلا دائم داکینز خوندن، ارنست مایر خوندن و
و و و این آدم ها رو خوندن، اینا یه جور عاقبت دوچار چیز میشه میکنه ما را دیگه، دوچار سوگیریم. یعنی ما دنبال مراجع یه جوری مرجعیت طلبی، دوچار یک مغلطه‌ای به نام مرجعیت طلبی و اصالت دادن به مرجعیت میشیم. خب میگم هر چقدر که سعی میکنم تو این دام نیفتم، ولی چون به هر حال موجه میدونمشون به اون سمت میره. به نظر میرسه توی حکومت هایی که به ویژه بر بنیانشون بر اساس یک ایدئولوژیه، اونجا خیلی این اتفاق میفته. یعنی به اون سر طیفی که خیلی رادیکالن و بنیادگرا نزدیک میشن، بعد سیاست ها بر اساس اون بنیادگرایی چیده میشه و بعد و چون حالا اینجا یه اتفاق وحشتناک هم میفته. من اگه خیلی که فرگشتی باشم، نهایتش اگه فردا بیاد اثبات بشه که اینا داشتن اشتباه میکردن، این نودارویستان داشتن تو این داستان اشتباه میکردن، یه شواهدی پیدا شده که مثلا این داستانشون نقض شده، میذارمش کنار، مجبورم بذارمش کنار. چون ما اونجا آدم محور که نیستیم، که اونجا ما اویدنس محوریم و دنبال حقیقتیم که کدوم مدل واقعا داره طبیعت رو موجه میکنه. ولی این طرف چون اصالت با متونه، اصالت به ایدئولوژیه، دیگه کنارم که کنسی قرار نیست بذاردش که حتی اگر سیاست ها به بنبستن بخوره، که اینه که فاجعه به بار میاره. یعنی شما، یعنی ما رفتیم به دنبال یک ایدئولوژی که فکر میکردیم به صورت جزمی و یقینی درسته، حالا عوارض و پیامدهایی که به بار آورده فاجعه باره، از یه طرفی هم نمیتونیم دست ازش برداریم چون اصالت داره، فکر میکنیم این آسمانیست و اصالت داره و هیچ نیست جز این، همه هیچند و هیچ نیست جز این، و این برحقه. هی روز به روز بنیادگراتر میشیم. به نظر میرسه که این روند هی روز به روز به طرف بنیادگرایی پیش میره. اتفاقی که میفته اینه که برای منی که خیلی تفاوت قائل نیستم بین مثلا فرض کنید که مارکسیسم و مارکسیست، خب درسته اون یک ایده است، این یک آدمه، من دیگه خیلی تفاوت میگم خب این همونه دیگه. منی که دیگه این تمایز رو قائل نیستم، چون که من پی اچ دی که ندارم بخوام همیشه بین مفاهیم و ایجنتاش تمایز قائل بشم، که اون وقتی که حتما اون ایدئولوژی، بله ایدئولوژی زدایی میکنم و اونو حتما میذارمش کنار. حالا میذارمش کنار که هیچ، به نظر میرسه منم از این وره بوم میفتم پایین. یعنی اگر یه روزی مثلا مسلمون اون وره طیفی بودم، بنیادگرا بودم، به نظر میرسه که میام به قول هامون میشم یک آتئیست بسیجی، یک آگنوستیک بسیجی این وره طیف. این آرزه بوده که به نظر میرسه که ما به چشم داریم میبینیم. حالا حتما یک طیفی از آگنوستیکا و آتئیستا توی مملکت ما اینجوری نیست که واقعا به قوله میگفتش که اینا حبن لعلی نیست کاراشون، بلکه بغزن لماوی است. درسته که ما خیلی طیفی از ما هم به هر حال رفتن دنبال ادله و شواهد و به وسیله مطالعاتشون مثلا آگنوستیک شدن یا شکاک شدن و فلان و بمان، ولی به نظر مثل یک طیف زیادتریشون ظاهرا به خاطر عملکرد خیلی بد ایدئولوژی بوده که اینجوری شده. و بله به نظر میرسد که توی این مملکت حتما به اصطلاح حاکمیت باعث یه همچین داستانی شده که شما سایتلتون زدید، یعنی دین زدایی. و من با تو همسو و هم نظرم که این برای یک تعداد زیادی از هموطنان ما اتفاقا خوب نیست. یعنی اولا که از اون برای بوم میندازدشون پایین، بعدم این که این خیلی شکننده است. یعنی چه این که من این ور طیف افراطی به این ور بگروم، چه افراطی بخوام بریم به اون ور طیف، این عقلانی نیست، خصوصا عقلانی نقدی. به نظر میرسه که بازم دوباره اصالت با یک مذهب مسلک صفتیه که خیلی دوباره عقلانیت توش به چشم نمیخوره، شکننده است و عوارض داره. ببخشید اگه یه مقداری بد صحبت کردم، شاید هم یکم پیچیده نتونستم حق مطلب رو ادا کنم. نه کاملا متوجه منظورت میشم، ولی حالا سیاوش من برای این یه پوینت مثبتم قائلم.
حالا شاید نه تو کوتاه مدت، ولی حداقل تو میان مدت براش خواهیدم. اولا که من میگم حالا به نظر من در کل هر پدیده اجتماعی احتمالا این اتفاق توش رخ میده، خب ولی اگر یه دو سه تا فرض میذارم، اگه این فرض رو از من بپذیری، اون موقع این پوینت مثبت به نظرم کار میکنه. اگر فرض بکنیم که جامعه بدون دین جامعه بهتری است، خب بیا این فرض رو بکنیم. دو، پدر و مادران احتمالاً به تفکرشون رو به کودکانشون منتقل میکنن. خب سه، کودکان یعنی نسل بعدی احتمالاً از نسل قبلی بهتر مفاهیم رو درک میکنه احتمالاً. خب اگر این سه رو بپذیریم، اگر یک نسلی دینگوریزی است از سر خش، خب نسل بعدیش احتمالاً بدون ایدئولوژی خواهد رشد کرد، چون ایدئولوژی دینی احتمالاً بدون ایدئولوژی دینی حالا روش خواهد کرد. حالا تو میگی یه ایدئولوژی دیگه به نظر میاد بهش داده میشه، خب ولی اون خشمه به اون شکل منتقل نخواهد شد. یک دو من اون نسل بعدیه به نظر میاد هر نسل داره بهتر و بهتر میشه تو جامعه بشری کلا روند رو میبینیم. به نظر روند در هر صورت مثبته در چیزا، یعنی بازه زمانی رو زیاد بکنیم، روند مثبت بوده، درست بالا پایین داشته، سینوسی بوده، ولی در هر صورت نسل بعدی نسلی نخواهد بود که در معرض ایدئولوژی دینی قرار گرفته باشد و او اصلا دیگه براش مهم نخواهد بود. خب این نمیتونه نکته مثبت مثلا میان مدت یا بلند مدت این موضوع باشه؟ ببین نوید، من با تو من میتونم بفهمم که چی میگی، تا یه حدودی هم اون دغره‌هایی که چیدی رو تا یه حدودی زیادی هم باهاشون موافقم، ممکنه یه جاهایی هم ایراد داشته باشن. من بحثم اینه که یه بعض وقتا یه آدم یه کشورهایی میبینه، مثلا ببخشید مثال میزنم، این مثال شاید ادله رو خوب چیز نخونه بتونه ساپورت کنه، ولی شما یه بعضی از کشورهایی میبینی که تمام یعنی عوارض نه، تمام ویترینی که یک جامعه دموکراتیک باید داشته باشه رو داره. مثلا صندوق رأی دارن، چه میدونم یک بخشی از آزادی مدنی، یه بخشی به مطبوعاتشون آزادی دادن، بازارشون تا یه حدودی بازار آزاد مثلا لیبرالی فکر میکنن و و و به گردش آزاد اطلاعات تا یه حدودی اعتقاد دارن. اون مؤلفه‌ای که یک جامعه دموکراتیک ما تقریبا مد نظرمون، این جوامع دارن، ولی بسیار شکننده است. به نظر میرسه که این مفاهیم تو اون جوامع به هر دلیلی، من کاری والا به دلایلش ندارم که چرا، تو اون جامعه خیلی عمیق نیستن و نهادینه نشدن. اینه که با یک تونبادی، حالا حتی نه تونباد، به نظر میرسه بعضی وقتا با یک نسیمی، با یک نسیم ملیگرایی، قبیله پرستی و و و تمام اون مفاهیم از یادشون میره و دوباره شما شاهد یک کشوری میشی که قبیله پرستن، اصالت رو میدن به تاریخ و و و. دلایلش چیه؟ میگم کاری به دلایلش ندارم، میخوام بگم که باید من فکر میکنم که یک حداقلی از فهم، یک حداقلی از بصیرت، منظورم بیشتر اینه، یک حداقلی از بصیرت رو باید توی یک قشری، به هر حال یک قشر حالا حتی مثلا 3-4% توی یک قشری باید اینجوری نهادینه بشه تا بشه رو اون اجتماع حساب کرد. اون وقتی که آسیبی نمیبینه که اگر ایدئولوژیشو ازش بگیری، میدونی میترسم ایدئولوژی ازش بگیری بعد نداشته باشی یه چیز خوبم، نداشته باشی کارم نکرده باشیم رو به اصطلاح رو مفاهیم اساسی، بعد بره مثلا جذب چه میدونم عرفانهای نوظهور، فرق زاله و و و از این دست مسائلی بشه که دوباره همونی که مثلا داره 40-50 سال نگاه میکنی ببینی هیچ آیدمون نشده و دوباره شکننده، دوباره با یک جامعه شکننده کم عمق که به یک نسیمی دوباره میتونه همه چیش در هم فرو بپاشه. این یه مقداری آدم ها نگه. آره ولی به نظر من حالا حتی اگه نیم که تو میگی رو بپذیرم، من میگم جوامع تو طولانی مدت همین شکست ها و این افت و خیز هاست که کوچولو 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 بالاخره به یه جایی میرسونتشون دیگه. حالا ممکنه یه جاهایی انفجاری هم رخ بده
تو پیش رفت یا حتی تو پس رفت، ولی اون چیزی که شما در نهایت تاثیرش رو می‌بینین کوچولو کوچولو هست که البته میگم به ما مربوط نمیشه، مربوط به یک بازه زمانی بزرگ میشه، چه بدونم 50 سال 100 سال 200 سال 300 سال. در هر صورت به نظر من روند میتونه مثبت باشه، میتونم نباشه، نمیدونم، من خیلی چیزی ندارم بهش، کلی دارم. اوکی چارلی، اگه کسی نکته‌ای نداره چارلی رو بشه. درود دوستان، صدای من رو دارید؟ بله بله بفرمایید. مرسی، ممنون. من میخواستم راجع به تایتلتون صحبت کنم. ببینید، جمهوری اسلامی در دین زدایی اصلا تأثیری نداشته و چیزی که من اومدم داخل اروپا دارم میبینم خیلی از این ایرانی ها بلکه این کار کرده، یعنی ایرانی ها از اسلام خارج شدن و به مسیحیت وارد شدن، خیلی هم تعدادشون زیاده. ولی راجع به این که اگه منظورتون این بوده که راجع به اسلام، بله به نظرم راجع به اسلام واقعا تأثیر خیلی مثبتی داشته، یعنی کاری کرده که توی همین 40 خورده سال کاری کرده که خیلی نمیتونن انجام بدن، یعنی مردم از اسلام خارج کرده، ولی راجع به دین زدایی نه، بلکه مردم دارن مسیحی میشن، چیزی که من اینجا دارم میبینم. و همین، حرف دیگه ندارم. مرسی. مرسی بچه. اگه نکته جان، من اگه رومو میخوای ببندی که ببند، اما اگر نه اگه میخوایم صحبت کنیم بکنیم، مشکلی نداره. نه من گفتم اگر که احتیاج باشه من میتونم یه طرف مصاحبه قرار بگیرم و باهات صحبت کنم، اگر فکر میکنی مثلا روم میتونه بالا باشه و جذاب شاید مثلا بهتر شد، ولی اگر که نه کارتون تو همین مورده. آره نه، تو همین مورد تأثیر یا البته روی این منم مثل سیاوش شاید راحت نباشم. بذار باشه، ولش کن. بعد من اوکی نبی جان من می‌خواستم با اجازهتون مرخص بشم از حضورتون. خیلی ممنون از خواهش می‌کنم. ما با اجازهتون ما هم داریم مرخص میشیم. فقط یه سوالم، من امروز یه استوری هم از ایمان سلیمانی دیدم که همگام با همین مضمون بودش، خواستم ببینم که هیچ ارتباطی داشته یا اینکه به قول معروف بدون هیچ هماهنگی بوده. نه، اگه به روح باور داری احتمالاً کار روح و خدا و اینا بود. مثلا نمیدونستم استوری گذاشتیم سلیمانی در این ماشه. البته نه دقیقاً همین، یه مقداری در رابطه با اینکه کسانی که مثلا سلطنت رو قبول دارن یه جورایی همون میتونن، حتی اگه آتئیست هم باشن مقبول نیستش به قول معروف، چون بایست به هیچ کس به قول معروف به عنوان پیشوا نگاه نکنن و از اینجور صحبت ها بودش. گفتم شاید مثلا مورد قبول حق واقع نمیشه ایتویزمشون مورد قبول حق واقع نمیشه. حالا البته اگر شما وقت من میرم پایین میشنوم، اما اگر شما وقت دارین و میتونین در مورد اون هم یه مقداری صحبت بکنین خوشحال میشم بشنوم. نه دیگه، اون اصلا از تاپیک ما خارج، حالا بعدا احتمالا یه تاپیک اینم جالبه بعد نیست، اگه سلیمانی هم چیزی زیاده باشه راجبش صحبت میکنیم. وقت خوبی. مرسی قربان شما. خواهش میکنم قربان شما. فرید فرست، اگه نکته ای هست یا سیاوش اگه نکته پایانی هستش بگید، و اگه نه که رومو ببرید. من نکته دارم، حالا با همه این تفاصیل جناب نوید از شما دیگه سوال دارم که اگر بر اساس خشم ما قرآن آتش بزنیم موجه هست یا نه؟ ولو با این تفاصیل فکر نمی کنم، ولی یه سری تفاصیل دیگه هم احتمالا نیاز داریم برای جواب دادن به سوال شما. خیلی مخلصیم. همون هم بکنم مهم باشه. مرسی. قربون شما. مرسی. نه دیگه، همون نظرش راجع به این موضوع داد دیگه، تقریبا اون پنج نکته‌ای که گفت تو همین راستا بود فکر می‌کنم. قربون شما. فرست تا این نکته نیست من ببندم. بله، سکوت علامت رضاست. دوستان مرسی، لطف کردید، تشریف آوردید، بازم بیاید این دوره برا، من تا چند ثانیه دیگه می‌بندم.